مدتی قبل بود که زهرا داوود نژاد، خواهر زنده یاد رضا داوود نژاد، در گفتگویی از راز عجیب بیماری لاعلاجی که داشته صحبت کرده و نحوه ابتلا به این بیماری رو بیان کرده که موجب تعجب بسیاری از کاربران شده. در ادامه این ویدیو به این موضوع میپردازیم. قبل از ادامه، اگر به ویدیوهای ما علاقه مندید، از طریق زدن دکمه سابسکرایب ما رو دنبال کنید. زهرا داوود نژاد، دختر علیرضا داوود نژاد، کارگردان، نویسنده و تهیه کننده ایرانی، توی 29 روز فروردین ماه سال 1356 در تهران و در یک خانواده 5 نفره به دنیا اومد. خانم بازیگر فرزند اول خانواده بوده و دو برادر کوچکتر به نام علی و زنده یاد رضا داوود نژاد داره. این بازیگر عضو یکی از هنری ترین خانواده های سینمای ایرانه و تقریباً همه اعضای خانواده‌اش در حوزه فیلم و سینما فعالیت داشتند. زهرا داوود نژاد، نوه مرحوم احترام سادات حبیبیان، برادرزاده محمد رضا داوود نژاد و دختر عموی مونا داوود نژاده که هر سه بازیگرند. زهرا داوود نژاد یکی از بازیگرانیه که نام مستعار داره و بعضیا اون رو با نام واله میشناسن. این بازیگر توی سن 7 سالگی مادرش رو از دست داد و در همین زمینه توی مصاحبه خودش به سوال مجری برنامه که پرسیده بود لحظه‌ای که برای شما مثل یک عمر گذشت اینطوری جواب داد: کودکی سختی داشتم، شاید مثل همه مثل عرف کودکی نکردم و هیچ وقت حاضر نیستم به دوران کودکی برگردم. روز اول مهر، کلاس اول، صبح با مادرم رفتم مدرسه و بعد از ظهرش دیگه مادرم رو ندیدم، به خاطر اینکه اون سکته قلبی کرد و از دنیا رفت. زهرای خانواده داوود نژاد در تاریخ 6 دی سال 1381 صاحب فرزندی به نام یلدا شد و طعم شیرین مادر شدن رو چشید. زهرا داوود نژاد عکس‌های زیبایی در کنار دخترش توی اینستاگرامش منتشر میکنه. بازیگر سریال دفتر یادداشت اینطوری گفت که فردای زایمانش به خاطر سکته قلبی به بخش مراقبت‌های ویژه منتقل شد و در CCU بستری شد و به کما رفت. زهرا داوود نژاد که به تازگی برادر جوونش رضا داوود نژاد رو از دست داده، مدتی قبل توی صفحه اینستاگرام خودش ویدیوی سوزناک رو توی بهش زهرا و محلی که برادرش به خاک سپرده شده منتشر کرد و از آخرین دیدار با برادرش گفته که رفتم سردخونه و بوسیدمش، سرش رو بوسیدم، صورتش رو بوسیدم و قلبش رو بوسیدم، چشماش باز بود، وقتی من بوسیدمش چشماش رو بست، گفتم هر چی میخوای به من بگی با حافظ بگو، به شرطی که به من نشونه بدی تا بدونم خودت داری حرف میزنی و این هم نشونش. من و مقام رضا بعد از این و شکر رقیب که دل به درد تو خو کرد و ترک درمان گفت. رضا، کاش ترک درمان نمی گفتی. بعد از فوت رضا داوود نژاد، واکنش‌های زیادی از سمت بازیگران توی فضای مجازی منتشر شد، اما بیشتر مخاطبان منتظر واکنش در صفحه رسمی زهرا داوود نژاد، یعنی خواهر رضا داوود نژاد، بودند. اون توی استوریایی برای برادرش، مادر بزرگ و مادر مرحومش پیام‌هایی داشت. زهرا توی اینستاگرامش نوشت: تو کجایی؟ تهران دیگر رضا داوود نژاد ندارد. متلقو دیگر رضا داوود نژاد ندارد. سینما دیگر رضا داوود نژاد ندارد. بابا رضا ندارد. واله رضا ندارد. فقط مامان آتی و مامان مینا دیگر رضا داوود نژاد دارند. مامان آتی جان جان، مهمان داری. چه مهمانی؟ سوگلید، نور چشمت. آقا رضا اومده تو بغلت. دیگه نگران نباش. برادرم، تو کجایی که حالا خودت یه سینما که هیچ، یه قبیله، یه ملت رو ریختی به هم. اما مدتی قبل زهرا داوود نژاد توی گفتگویی با مجله فیلم امروز از ماجرای سخت و دردناکی صحبت میکنه، از وقتی که به سرطان مبتلا شده بوده. اون در این باره میگه: من قبل از بچه‌های بعد تجربه کار توی فیلم عاشقانه رو به عنوان منشی صحنه داشتم. اون زمان دانشجو بودم، دانشجوی مهندسی کامپیوتر نرم افزار و خیلی هم رشتم رو دوست داشتم، ولی وقتی عاشقانه رو کار کردم به عنوان منشی صحنه، دلم خواست بیشتر کار کنم. من از اول تا الان هدفم کارگردانی بوده،
احساس کردم تو اون منشی صحنگی که تجربهش کردم خیلی میتونم نزدیکتر بشم به چم و خم ماجرا توی این شاخه. بعد توی این گیرو داد من توی سن 21 سالگی دچار بیماری سرطان شدم و بعد خب به هر حال شیمی درمانی و اتفاقاتی که سرطان با خودش به همراه میاره منو درگیر کرده بود و خب توی این سن و سال هر دختر 21 ساله دیگه جای من بود شاید سرطان اون رو از هر ماجرای دیگه‌ای دور میکرد. اما من خودم رو یه دختر 21 ساله معمولی نمیدیدم. به صورت خیلی اتفاقی شد که متوجه شدم سرطان دارم. یه سری علائمی در من پیدا شده بود که خیلی پوستم رنگش تغییر کرده بود و خیلی علائم بد دیگه هم داشتم. این ماجرا توی خانواده که مطرح شد عمه من گفت تو باید بری آزمایش خونه تخصصی بدی، چون خودش توی بیمارستان مهرات هم کار میکرد و آشناهای زیادی داشت. خلاصه ما رفتیم پیش متخصص خون. آزمایش هایی که دادیم قرار بود بعد از عید اون سال که فکر کنم 77 یا 78 اینا بود، قرار شد بعد عید اون سال بریم و پیگیری کنیم ببینیم ماجرا چیه، که اصلا به عید نکشید و قبل از عید 3 روز بعد از آزمایش خون تماس گرفتن با ما که شما سریع باید بستری بشید. و من 3 روز بعد بستری شدم برای عمل. سرطانم خیلی پیشرفته شده بود، خیلی ناگهانی، یعنی خیلی ناگهانی و عجیب منو درگیر کرده بود. دقیقا زمانی که میخواستم توی صنعت سینما فعالتر باشم این ماجرا برای من پیش اومد و مجبور شدم دانشگاه رو هم رها کنم. بعد از عمل و درگیری های سرطان شیمی درمانی و اینا، یه دفعه بابا گفت رضای فیلم نامه نوشته و داستان 2 تا پسر رفیقن که توی جاده یه دختری رو سوار میکنن و ادامه ماجرا. خب یه طرح اولیه بود که هنوز روش دقیق نشده بود. بابام رو به هم کرد و گفت بیا این کار رو ببریم جلو و تو اینو بازیش کن. من اون دوران به حال بدم هم رسیده بودم و موهام هم شروع به ریختن کرده بود که اتفاقا بابا پیشنهاد داد که میخوای موهاتو اصلا از ته بزن. مثلا احساس میکنم اون موقع به خاطر یه احساس همدردی و همدلی با من میخواستن این فیلم رو ببرن جلو و اون نقش شکل گرفت. در نهایت این که من سرمو از ته تراشیدم و گفتم خب اینجوری حجابم هم که مسئله‌ای نداره و اصلا اون تیپه به مرور ساخته شد و حضور من اولین بار اونجا جلوی دوربین شکل گرفت. از طرفی چون دوربین برام بیگانه نبوده هیچ وقت، اتفاقا چون هیچ تجربه جلوی دوربین نداشتم و صفر صفر بودم، ترسی هم تو این زمینه نداشتم. تمامیت خودم رو توی اون حس رنجی که داشتم و با اون نقش عصیانگر همه با هم همخونی داشت و در نهایت منجر به این شد. البته خیلی هم به من فشار اومد سر اون فیلم. خب همزمان بازیگری و فرایند شیمی درمانی انرژی مضاعفی رو از من میگرفت. دوستان عزیز، ممنونیم که با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنید. اگر میخواید از آخرین ویدیوهای ما با خبر بشید ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید. تا برنامه بعد،